پیرمرد اینو دیدی همون پیرزنه من دسترو چه دموشید آوارم چه دسترو رفتم رو زمین داره دسترو چه تشون کار شده و مش گفتن چند بختی خبی یه خوردش با پیلی میشه خوردش خیلی پای مزام چه میکنه ها الان هم خدا دیر رضا آمد با بریم جمعش کنیم که بعد چند کن باش کنیم تایی چهشه بیاریم یه خورده میگیم یه شما بی بدی یه چی خیلی یخی خیلی چی هر چی با روستا بجردیم بجوریم خون بادم خیلی گرم کیلو چنده؟ ممنونته رفتم یختم مسافر بردم با اسنپ براتون باشن چند مسافر بردم نمی هندونه و این نیستم پدی نیستم یخته باش کار چرا خوبه خداش باش کار کنی این فعلا باش کار کنیم به کویش بیم بعد راستش کنیم ها هر کمون کار کنیم امید به خدا دو تا قشنگی آتمون موسیقی قشنگی وای خب من با ساده قنقده برید با پیاده با میشه؟ تو جاده خرابه برداری میتونیم ماشین خرابش نکن خراب میکنم او رو دارم زیده بار کنم دیدم؟ بسن خیلی جنگای جمع شدن جه بابا قبلا امام همین چه فرزنده ای کردیم بیرو؟ ها مامانی رفته بالا رضا نه؟ انگار خیلی شنجم کردیم پریده نیست یه که من شو کنیم آبه دیا مثلش بافن هم کم در رفته
به داست نمیشه که باشه دادم دست سلامت یه خورده او بخور جلو بیر بخوره خودی خودی؟ یه ده آخریم نه بابا ما هم تمام تو صحبت شد گفتم یه اولاقی داریم دسترو هم میری کار چی گفتی کار کن؟ ها بدن خوبه بدن دستن چشم ندهیده نخمو برای این سی اولاغ مو خیلی جون نترسیم بگی ها تموم چه این نم کرو خسته نبود سلامت خیلی ممنون سلامتی سلامت دست در نکنی آش ما خانچه خطو دون شهلا ممكن دست و هم دست دانه دست کنم در نکنه خیلی ممنون ما الاغ مو بینا داره گسنش چی بود خیلی خود داره چهارشنبه بریم کنیم تاش طوری ما دست در نکنه انگاری با ماشی این ماشی داشتید چه داشتی؟ یه ماشی هم فعلا قسطی برداشتیم ولی خب پیسی نداشتیم چه بسونیم قسطی فعلا برداشت میشه سندسیش هم نمامون باید کار کنی باش با صافه چشک و چه هی مثلا ما 100 میلیون شدیم ها خوبه یا تامنیم خدا تیکن یا خدا ها خوبه هم لاخر یه موشین گاره چجی تو نه قصی ورش کنیم ها خوب بعضی چای بر راب رنگ بیان کنار دست در نکنی گار برجشت سر زندگی خواهی شد ده سم اشتباه چون میدونی خواهی اشتباه کنم ده خواهی چشم کار و زندگی و خواهی شد وجل سر ایال تیار تا زفانی شپای دوره چی دباد را چی کنه چی ایال چی نزد کنه خواهی شد الان خواستیم کمک کنیم نمیم که مشتون دست گناه در داری. نکنه هم باشه تلا خواستیم کماش نه، خبر مو. کماش جیمی ها باشه آرتون مورو بده شو گنگنه ها داره مورو خواست زنده چی کنه بابا چی کاره شدی؟ آتا مورو خودی آفرین
زور مالایی نه فقط کار داری دیرمون خود نهار بخوری نبره گفتیم برای مونیش هم کلبه مونی خیلی انزار کار داشتیم خب تا خود نهار راستی دیگه خود نهار بخوری بره دست تو هر روز خواستی با کنواینش کنید و خبر بین که بیایم کمش تو اتاق دست تو نکن نهار بخوری نبره خوی ممنون دست تو نکن آره تبا خدا دست تو نکن ایشا اشونه دست تو نکن بله ای دقیقه خب مخوابم دقیقه دو شبه تا چی خیلی گناه داری بیا ماتت خیلی گفت نشه او رو هم هیچ علف چی دلار مشکل اری کلیم دستلوم اصلا میترا او بتونم کمک کنم آقا به خود بیا باندیش ما نیترین باندیش تا آتا به بغل ما آتا به بغل نه یه خان بابام همون گوشه از این مخالف بنده شوی نیست صندوق ماشی بریم خدا ماشیه خدا رو شکر ها این گاری چله بیرن هی ماشی کنگار نه ماشی درستی یکی هم خرج داریم های خورده همون هم پیاکو هم خوش به مگو یه وقت خرج داره بری پیدن باش کار کو تو ماشی که بخوای این بسید تو اون جیرونتری بونه یه خرج داره یه خرجش کو بازم سیارو میگونی نه با اون که باش حرف دیوی در دل سوگ بس به خاطر بچه رو هیدمش نه دست دارم مگه شو بسر سر سر خیلی ممنون دست در نکن خدا حافظ با سلام دست در نکن خدا شد خدا و رش بیا لاغ گسنه این موردی سه روزه آروم نیست من بروش میکنم ده علف هم کنی جیرون همه چی علف اصلا وضعیت خیلی اصلا شاید اون سال زمستون هر که بهتره تی آذوقه جمع کنی خیلی کنی با خدا شد این بسیر نیست همه دست مکتبره من بابا این داری بابا بیا عزیزم تو نه خوب آوردش؟ چه دیدی؟ آب چاله بیاسی باشه تا اینو بودا چیله تو میمانشی در باز کنی مانی آتا گنا داری؟ ماشین هم بابا بذاریم از سایه هست این گرمایی سوزه بابا اوی تا تایجی رو بردارم بزنیم چیله ماشین گرمای سوزه بابا خدا و رش بیا
چهره دام خیلی ممکنه آره تا بخوایم صحبت ها چهره بگیریم خوبی ها خدا رو شکر. شاید تشنش بابا. اینه با بالا تشنه شاگونه او نه که با دستش آسیب دیه بابا گناه داره ها با سرجه درجی رو بیه. به زور این شاره جل با سیکا یه قبلا یه ریش هست سیکا یو سیکا چقدر برم داره یو مایه یو ایریش هسته بابا الان بعد از 4-5 روز تازه ناشه بدازی ولی خب ایش هسته گناه داره یعنی با گناه رو بابر شهر کرد یه بدوشون بابر شهر کرد که بابا اینش رو تا یه عکسی سونجرافیاش بیاریم دوشتر بوینش بعد عملش کنیم ولی خزینه‌اش که حداقل 33 میلیونه نیست بابا این سرچ خیلی به محافظتی این چند رو چند تا نبی خیلی به محافظت چه همه وسیله همه تیمو ولی خب با خرجش کنیم واقعا دست شب خبره عمل کنین یه نزدیک 50 میلیون ها خرج داره حسابی چه زوبیه چه جیرفته سکا یه هفته رو سکا اینطوری چه زوبیه با همه جون هم یه نه بابا ایران هم چون چه امکانات زیادی ناره نیترین بریمش خوبی هرچه ماش نیستیم بابره استان مثلا خب هزینهش باید دوشمون چی بریمش ها آدم میگه هزینهش کمتره تا حیوان گلی رو بعدا خمونی تریم چه خیلی درونی مبیم سی پاک تو چون هلا با قسط ماشین بیم هلا یخت کار چردم مثلا خیلی خوبه بابا نمیشه هلا تا این کنار دوباره دوش چی بیان تمیز کن ماشینه و دوباره رنگ سکاوا دیدیم عزیز